در رودهای جدایی ایمان سبز ماست که جاری است. او می رود در دل مرداب های شهر در راه آفتاب، خم می کند بلندی هر سرو سرفراز. از خون من بیا بپوش ردایی، من غرق می شوم در برودت دعوت. ای سرزمین من، ای خوب جاودانه برهنه، قلبت کجای زمین است که بادهای همهمه را اینک صدا زنم در حجره های ساکت تپیدن آن. در من همیشه تو بیداری، ای که نشسته ای به تکاپوی خفتن من. در من همیشه تو میخوانی هر ناسروده را. ای چشمهای گیاهان مانده در تن خاک، کجای ریزش باران شرق را خواهی دید؟ اینک میان قطره های خون شهیدم فوج پرندگان سپید با خیش میبرند غمنامه شگفت اسارت را تا برج خون ملتهب بابک خرم، آن برج بیدفاع. این سرزمین من است که میگرید، این سرزمین من است که عریان است. باران دگر نیامده چندیست، آن گریه های ابر کجا رفته است؟ عریانی کشتزار را با خون خویش بپوشند. این کاج‌های بلند است که در میانه جنگل عاشقانه می‌خواند ترانه سیال سبز پیوستن برای مردم شهر. نه چشم‌های تو ای خوب طرز جنگل کاج، اینک برهنه تبر است با سبزی درخت هیاهویت. ای سوگوار سبز بهار، این جامه سیاه معلق را چگونه پیوندی است با سرزمین من؟ آن کس که سوگوار کرد خاک مرا، آیا شکست در رفت و آمد حمله این همه تاراج؟ این سرزمین من چه بی‌دریغ بود که سایه مطبوع خیش را بر شانه های ذوالأکتاف پهن کرد و باغ‌ها میان آتش سوخت و از شانه ها طناب گذر کرد. این سرزمین من چه بی‌دریغ بود. ثقل زمین کجاست؟ من در کجای جهان ایستاده‌ام با باری ز فریادهای خفته و خونین؟ ای سرزمین من، من در کجای جهان ایستاده‌ام؟ این استعمار، این جامعه سیاه معلق را چگونه پیوندی است با سرزمین من؟ آن کس که سوگوار کرد خاک مرا، آیا شکست در رفت و آمد حمله این همه تاراج؟ تن تو کوه دماوند است با غرورش تا عرش. دشنه دشخیمان نتواند هرگز کاری افتد از پشت. تن تو دنیایی از چشم است، تن تو جنگل بیداری هاست همچنان پابرجا که قیامت ندارد قدرت خواب را خاک کند در چشمت. تن تو آن حرف نایاب است که از زبان یعقوب پسر جنگل عیاری ها در مساف نان و تیغه شمشیر میان سبز خیمه میبست برای شفق فرداها. تن تو یک شهر شمع حاجین که گل زخمش نه شادی بخش دست آن همسایه است که برای پسرش جشنی برپا دارد. گل زخم تو ویرانگر این شادی هاست.
تن تو سلسله البرز است. اولین برف سال بر دو کوه پلکت خواب یک رود ویرانگر را می‌بیند در بهار هر سال. دشنه دشخیمان نتواند هرگز کاری افتد از پشت. تن تو دنیایی از چشم است. دستی میان دشنه و دیوار است. دستی میان دشنه و دل نیست. از پله ها فرود میاییم اینک بدون پا. لیلای من همیشه پشت پنجره میخوابد و خوب میداند که من سپید دمان بدون دست میآیم و یارای گشودن پنجره با من نیست. شنهای کنار ساحل عمان رنگ نمی بازند. این گونه من است که رنگ دشت سوخته دارد. وقتی تو را میانه دریا بی پناه می بینم، دستی میان دشت و دل نیست. خوابیده ای؟ نه، بیداری؟ آیا تو آفتاب را به شهر خواهی برد تا کوچه های خفته در میانه باران و حرف های نمور فاصله ها را مشتعل کنی تا دو سمت رود بدانند که آتش همیشه نمی خوابد به زیر خاکستر؟ در زیر ریزش رگبار تیغ برهنه میدانم تو دامنه میخواهی، میدانم، تا از کنار بیایی و پنجره ها را رو به صبح بگشایی. من با سیاهی دو چشم سیاه تو خواهم نوشت بر هر کرانه این باغ: دستی همیشه منتظر دست دیگر است، چشمی همیشه هست که نمیخوابد. معلم پای تخت داد میزد. صورتش از خشم گلگون بود و دستانش به زیر پوششی از گرد پنهان بود. ولی آخر کلاسی ها لواشک بین خود تقسیم میکردند. آن یکی در گوشه دیگر جوانان را ورق میزد برای اینکه بی خود های و هوی میکرد و با آن شور بی پایان تساوی های جبری را نشان میداد. با خطی خوانا بر روی تخته‌ای که از ظلمتی تاریک غمگین بود تصاویر را چنین نوشت: 1 با 1 برابر است. از میان جمع شاگردان یکی برخاست: همیشه 1 نفر باید به پا خیزد. به آرامی سخن سر داد: تصاوی اشتباهی فاحش و محض است. نگاه بچه ها ناگه به یک سو خیره گشت و معلم مات بر جا ماند و او پرسید: اگر یک فرد انسان واحد 1 بود، آیا باز 1 با 1 برابر بود؟ سکوت مدهشی بود و سوالی سخت. معلم خشمگین فریاد زد: آری، برابر بود. و او با پوزخندی گفت:
اگر یک فرد انسان واحد یک بود، آنکه زور و زر به دامن داشت بالا بود و آنکه قلبی پاک و دستی فاقد زر داشت پایین بود. اگر یک فرد انسان واحد یک بود، آنکه صورت نقرگون چون قرص مه می داشت بالا بود، وان سیه چرده که می نالید پایین بود. اگر یک فرد انسان واحد یک بود، این تساوی زیر و رو می شد. حال می پرسم یک اگر با یک برابر بود، نان و مال مفتخواران از کجا آماده می گردید؟ یا چه کس دیوار چینها را بنا می کرد؟ یک اگر با یک برابر بود، پس که پشتش زیر بار فقر خم می شد؟ یا که زیر ضربت شلاق له می گشت؟ یک اگر با یک برابر بود، پس چه کس آزادگان را در قفس می کرد؟ معلم ناله آسا گفت بچه ها در جزوه های خیش بنویسید یک با یک برابر نیست. رهروان خسته را احساس خواهم داد، ماه‌های دیگری در آسمان کهنه خواهم کاشت، نورهای تازه‌ای در چشمهای مات خواهم ریخت، لحظه ها را در دو دستم جای خواهم داد، سحرها را از قفس پرواز خواهم داد، چشمها را باز خواهم کرد، خوابها را در حقیقت روح خواهم داد، دیده ها را از پس ظلمت به سوی ماه خواهم خواند، نغمه ها را در زبان چشم خواهم کاشت، گوش ها را باز خواهم کرد، آفتابی دیگر در آسمان لحظه خواهم کاشت، لحظه ها را در دو دستم جای خواهم داد، سوی خورشیدی دیگر پرواز خواهم کرد، پرواز خواهم کرد. در بقعه های ساکت بودن همراه خوب من آن شال سبز کبر را به دور بیفکن و با تمامی وسعت انسانیت بگو که ما باغیم، باغی چنان بزرگ و سبز که دنیا در زیر سایه‌اش خواب 1000 ساله خود را خمیازه می کشد. در بقعه های خاموش بودن از جوار ذریح چندیست تنین ضربه برخاستن بزرگ تو را نمی شنوم. همراه خوب من از پله های بلند غرورت بگیر دست مرا تا قلب شب بشکافیم و با ردای سپیده به رقص برخیزیم. همراه خوب من با این غرور بلندت در سرزمین یائسه ها تو تمامی خود نرفته ای برباد. اینک بر زیر ریزش رگبار سرخگونه خنجر دست مرا بگیر تا از پل نگاه صادقانه مردم به آفتاب سفر کنیم. من بر جام خواهم بمیرم. من نمیتونم. جان سر جدا نمیتونم. از حق امکان نداره. من حق ندارم. من تو این جامعه حق من جون من. خیلی همین برای نمیکنم.
از من باشه اعتراض نمی‌کنیم متقاضی نمی‌شیم ترجمه بدیم من همین دیگه بدیم ممکن بریم. زمان حادثه رویید، زمان حادثه رویید با نشانه دیگر. چنین زمانه چه سخت است در زمانه دیگر. هزار خنجر کاری به انحنای دلم آه آه مخوان ترانه مخوان باش تا ترانه دیگر. بهانه بود مرا شرکت قیام گذشته. آتش آتش تو بمان گرم تا بهانه دیگر. همیشه قلب مرا زخم کهنه کاری. همیشه دست تو را تیغ فاتحانه دیگر. سکوت در دل این آشیانه ممتد وای وای. کجاست منزل امنی، کجاست خانه دیگر؟ خروش جوشش دریاچه در کرانه من بین که این ترانه نبوده است در کرانه دیگر. جوان سبز نبوده است در گذشته این باغ. بمان بمان تو سبزی این باغ تا جوانه دیگر. زمان حادثه خوش آمدی، سلام به رویت که شب نشسته به خنجر در آستانه دیگر. به جان دوست از این تازیانه باک ندارم که زخم جان مرا هست تازیانه دیگر. کجاست سرخی فریادهای بابک خرم؟ کجاست کاوه آزاده زمانه دیگر؟ کجاست کاوه آزاده زمانه دیگر؟ نه آن که فکر کنی سرد است که من در تهاجم کولاک یک جا تمام هیمه های جهان را انبار کردم در پشت خانه ام و در تفکر یک باغ آتشم به تنهایی. من هیمه ام برادر خوبم، بشکن مرا برای اجاق سرد اتاقت. آتشم بزن آتشم بزن. من هیمه ام برادر خوبم، من هیمه ام برادر خوبم، برادر باید که دوست بداریم یاران، باید که چون خضر بخروشیم. فریادهای ما اگر چه رسانیست باید یکی شود، باید یکی شود. باید تپیدن هر قلب اینک سرود، باید سرخی هر خون اینک پرچم. باید که قلب ما سرود و پرچم ما باشد. باید در هر سپیده البرز نزدیک تر شویم، باید یکی شویم، باید یکی شویم.
اینان هراسشان ز یگانگی ماست. باید که سر زند طلیعه خاور از چشمهای ما. باید که لوت تشنه میزبان خزر باشد. باید کویر فقر از چشمه های شمالی بی نصیب نماند. باید که دست های خسته بیاسایند. باید که خنده و آینده جای اشک بگیرد. باید بهار در چشم کودکان جاده ری سبز و شکفته و شاداب. باید بهار را بشناسند. باید جوادیه بر پل بنا شود. پل این شانه های ما. باید که رنج را بشناسیم وقتی که دختر رحمان با یک تب 2 ساعته میمیرد. باید که دوست بداریم یاران. باید که قلب ما سرود و پرچم ما باشد. باید که قلب ما سرود و پرچم ما باشد. بر سینه‌ات نشست، بر سینه‌ات نشست زخم عمیق کاری دشمن. اما ای سرو ایستاده، اما ای سرو ایستاده نیفتادی. این رسم توست، این رسم توست که ایستاده بمیری. در تو ترانه های خنجر خون، در تو پرندگان مهاجر، در تو سرود فتح. این گونه چشمهای تو روشن هرگز نبوده است. با خون تو میدان توپخانه در خشم خلق بیدار می شود. مردم زان سوی توپخانه بدین سوی سرریز می کنند. نان و گرسنگی به تساوی تقسیم می شود. ای سرو ایستاده، ای سرو ایستاده، این مرگ توست که می سازد. این مرگ توست که می سازد. دشمن دیوار می کشد، این آبران خوب و ستمبر نام تو را این آبران ژنده نمی دانند و این دریغ هست. اما روزی که خلق بداند هر قطره قطره خون تو محراب می شود. هر قطره قطره خون تو محراب می شود. این خلق نام بزرگ تو را در هر سرود میهنیش آواز می دهد. نام تو پرچم ایران، خزر به نام تو زنده است.